سلام، به این ویدیو خیلی خوش آمدید. آیا شما میدانید که توی کره زمین چند کشور و چند قاره وجود دارد؟ چند کشور در زمین وجود دارد؟ تعداد کشورهای قاره آسیا 48 کشور، تعداد کشورهای قاره آفریقا 54 کشور، تعداد کشورهای قاره اروپا 44 کشور، تعداد کشورهای قاره آمریکای شمالی 2 کشور، تعداد کشورهای قاره آمریکای لاتین و کارائیب 33 کشور، تعداد کشورهای قاره استرالیا 14 کشور و در مجموع 195 کشور در دنیا وجود دارد. در سطح کره خاکی زمین 5 قاره با نام‌های آسیا، استرالیا، آمریکا، اروپا و آفریقا وجود دارد. حال اینکه چه کشورهایی با چه نام‌هایی در این قاره ها وجود دارد شاید بسیار جالب به نظر برسد که در ادامه به معرفی آنها می‌پردازیم. تعریفی از قاره. قاره ها در واقع توده‌های مختلفی را در سطح سیاره زمین تشکیل می‌دهند. جالب است بدانید شکل‌ها و مرزهای قاره ها همراه در حال تغییر است. برخی بر این باورند که ما بر روی سیاره زمین 7 قاره و 5 اقیانوس داریم که هر یک از 7 قاره سرزمینی متنوع و منحصر به فرد با گیاهان، حیوانات، بیابان‌ها، کوه‌ها، رودخانه‌ها و دریاچه‌ها، آب و هوا و فرهنگ‌های متفاوت است. آنچه که در باور ما تحت عنوان زمین شناخته می شود در حقیقت مناطقی است که در ارتفاع بالاتر از سطح دریاچه‌ها، رودخانه‌ها و اقیانوس‌های جهان قرار دارند. یک قاره در مقیاس ابعاد بزرگتر از یک جزیره است و معمولاً متشکل از کشورهای مختلف است و میلیون‌ها مایل مربع را تشکیل می‌دهد. 7 قاره جهان شامل آمریکای شمالی، آمریکای جنوبی، قطب جنوب، اروپا، آسیا، آفریقا و استرالیا میباشد. برخی نیز بر این باورند که قاره آمریکای شمالی و جنوبی تنها یک سرزمین است که به عنوان قاره آمریکا شناخته می شود. نکته جالب این است بعضی از کارشناسان جغرافیایی معتقدند که تنها 6 قاره وجود دارد که 2 قاره آسیا و اروپا در قاره جدید به نام اوراسیا ترکیب شده‌اند. چرا که این 2 قاره تنها یک جرم زمین است. احتمالاً یک بار هم که شده کنجکاو شده اید تا بدانید چند کشور در جهان وجود دارد و پر جمعیت ترین کشورهای جهان کدامند. جای خوبی آمده اید. در این مقاله قرار است لیست کشورهای جهان را بررسی و پر جمعیت ترین کشور جهان و بزرگترین و پر آب ترین کشورها را به شما معرفی کنیم تا اطلاعات دقیق داشته باشید. ما این مقاله را بر اساس سال 2023 و آخرین برآوردهای سازمان ملل متحد نوشته ایم. اگر این سوال برای شما هم پیش آمده است که تعداد کشورهای جهان در سال 2023 چقدر است، باید بگوییم که بر اساس آخرین برآوردهای سازمان ملل متحد جمعیت کنونی جهان تا چهارشنبه 6 دسامبر 2023 8 میلیارد و 76 میلیون و 994,357 نفر است. منظور از اصطلاح جمعیت جهان یعنی تعداد کل انسان‌هایی که در حال حاضر در جهان زندگی می‌کنند. در حال حاضر 195 کشور در جهان وجود دارد. این تعداد شامل 193 کشور عضو سازمان ملل و 2 کشور ناظر غیر عضو به نام‌های واتیکان و فلسطین است. اگر تا اینجای ویدیو را مشاهده کردید احتمالاً به دنبال لیست کشورهای جهان بر اساس جمعیت هستید. یکی از مهمترین نکات این است که میزان زاد و ولد از میزان مرگ و میر در جهان بیشتر است. به همین دلیل در هر سال شاهد رشد جمعیت است. در ادامه ویدیو لیست پرجمعیت ترین کشورهای جهان در سال 2023 را بر اساس بروزترین اعمال بررسی می‌کنیم.
شماره یک هند 1,428,627,603 نفر است. جمعیت چین 1,425,671,352 نفر است. شماره 3 آمریکا جمعیت آمریکا 339,996,563 نفر است. و شماره 4 اندونزی 277,534,321 نفر است. کشور پنجم پاکستان 240,485,658 نفر است. کشور ششم نیجریه با جمعیت 223,804,632 نفر است. شماره 7 برزیل 216,422,446 نفر است. شماره 8 بنگلادش 172,454,319 نفر است. شماره 9 روسیه 144,444,359 نفر است. و شماره 10 مکزیک 128,455,567 نفر است. در این رتبه بندی ایران به جمعیت 89,172,767 نفر در رتبه 17 پر جمعیت ترین کشورهای دنیا قرار دارد. کشور واتیکان نیز کوچکترین کشور جهان با جمعیت 518 نفر است. در این رده‌بندی ایران با در اختیار داشتن وسعتی معادل 1,648,195 کیلومتر مربع 18مین کشور پهناور دنیا است. کشور واتیکان نیز با 44 کیلومتر مربع کم وسعت ترین کشور در جهان نام دارد. پر جمعیت ترین کشور جهان کدام است؟ کشور هند با 1,428,627,663 نفر پر جمعیت ترین کشور جهان است. پر آبترین کشور جهان کدام است؟ کشور برزیل پر آبترین کشور دنیا است. 70% آب شیرین جهان در جنگل‌های آمازون و 12% نیز در کشور برزیل وجود دارد. کدام کشور در جهان بیشترین وسعت را دارد؟ کشور روسیه با وسعت 17,098,242 کیلومتر مربع وسیع‌ترین کشور جهان است. حالا شما بگید که به کدام کشورها سفر کرده اید؟ توی کامنت ها منتظر پاسخ شما هستم.